اگه صبح بیدار شی بفهمی اجازه نداری مدل دلخواهی تو انتخاب کنی، یا اگه توی یه روز برای تماشای یه فیلم خارجی یا گوش کردن یه موزیک به اردوگاه کار اجباری فرستاده شی، چه کار میکنی؟ متوجه میشی وارد کشوری شدی که قانون معنای دیگه‌ای داره. به دیکتاتوری کره شمالی خوش اومدی. کره شمالی جایی که زندگی مردم با قوانین عجیب، وحشتناک و بعضا باور نکردنی کنترل میشه. با من همراه باش تا تو این ویدیو 10 از قوانین عجیب و شوکه کننده این کشور رو ببینیم. در انتهای ویدیو هم به سراغ اعترافات یکی از شکنجهگرهای اردوگاه‌های این کشور بریم و ببینیم پشت دیوارهای اردوگاه‌ها و کمپ‌های این کشور چی میگذره. کره شمالی با رهبری کیم جونگ اون یکی از مخوف‌ترین رژیم‌های دیکتاتوری جهانه، جایی که مردم از اینترنت، آزادی بیان، سفر و تو انتخاب ساده ترین چیزا مثل لباس یا موزیک محرومن. این قوانین فقط برای نظم نیستن، برای کنترل کامل ذهن، بدن و حتی احساسات مردم طراحی شدن. حالا بریم سراغ 10 تا از این قوانین شوکه کننده و باور نکردنی. قانون شماره 1، استایل شخصی ممنوع. تو کره شمالی مردم نمیتونن هر مدل مویی که دوست دارن داشته باشن. دولت چند تا مدل مشخص کرده و مردم اجازه دارن یکی از مدل رو انتخاب کنن. برای آقایون 10 مدل مو و خانم‌ها 18 مدل مو معرفی شده. حتی مدل موی مخصوص عروس و داماد هم مشخص شده و سرپیچی از این قانون ممکنه باعث بازداشت بشه. راستی رنگ مو هم ممنوعه چون فساد فرهنگی محسوب میشه و نقطه مقابلش استایل رهبر یک مدل الهی محسوب میشه. واسه همین دانشجوی بسیار تشویق میشن موهاش رو مثل رهبر کشور یعنی کیم جونگ اون کوتاه کنن و پشت این قانون یه چیز خیلی وحشتناکه. اگه کسی بخواد مدل غیر از این مدل موها داشته باشه ممکنه بازداشت بشه، از دانشگاه اخراجش کنن یا در موارد شدیدتر کارش به اردوگاه کار اجباری برسه. قانون شماره 2، تماشای تلویزیون خارجی ممنوع. تو کره شمالی فقط چند کانال تلویزیونی وجود داره که به شدت سانسور میشن و فقط محتوای تبلیغاتی حکومت رو نشون میدن. تماشای شبکه‌های خارجی به خصوص کره جنوبی یا امریکا جرم بزرگی و مجازاتش ممکنه زندان، اردوگاه کار اجباری یا حتی اعدام باشه. مردم گاهی وقتی سریال کره جنوبی رو روی فلش یا دیویدی قاچاقی نگاه میکنن ولی خطر خیلی بالاست. کسایی که لو برن معمولا شکنجه یا ناپدید میشن چون دولت این کار رو تهاجم فرهنگی میدونه. قانون شماره 3، تقویم بین‌المللی ممنوع. توی کشور همه چی باید از رهبر شروع بشه، حتی زمان. سال رسمی تو کره شمالی از 1912 میلادی شروع میشه، یعنی سال تولد کیم ایل سونگ، رهبر بنیانگذار این رژیم. بر اساس این تقویم سال 2025 تو جهان برای کره شمالی میشه سال 113. این تقویم که بهش جوشه میگن جوری طراحی شده که اهمیت رهبری تو ذهن مردم نهادینه بشه و نشون بده تاریخ واقعی از لحظه تولد رهبر شروع شده. اسم این روز خورشید ثبت شده و از مقدس‌ترین روزهای سال تعطیل رسمی و جشن‌های مختلف برگزار میشه. مردم هم باید حسابی خوشحال و شاد باشن، به مجسمه کیم ایل سونگ ادای احترام کنن و اگه خوشحال نباشن، اگه مثلا بی‌تفاوت باشن، ممکنه بازداشت بشن. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید. قانون شماره 4، موزیک غربی ممنوع. تو کره شمالی فقط موسیقی انقلابی و ستایشگر رهبر پخش میشه. گوش دادن به پاپ، راک یا حتی موسیقی سنتی کشورهای دیگه میتونه نشونه نفوذ فرهنگی دشمن تلقی بشه. مردم گاهی به طور مخفی موسیقی خارجی گوش میدن، اما اگه گیر بیفتن ممکنه به سالها زندان محکوم بشن. قانون شماره 5، سفر بدون مجوز ممنوع. مردم کره شمالی حتی نمیتونن آزادانه بین شهرهای کشور خودشون هم سفر کنن. برای هر جا به جایی باید مجوز دولتی داشته باشن. قانون میگه حتی اگه خانواده کسی در حال مرگ باشه یا بلایای طبیعی اونجا رو تهدید کرده باشه، بدون اجازه دولت نمیتونن سفر کنن. این مجوز معمولا به کسایی داده میشه که سابقه وفاداری سیاسیشون مشخص باشه. افراد بدون مجوز ممکنه تو ایستگاه بازرسی دستگیر بشن و به عنوان جاسوس یا خرابکار بازجویی بشن. قانون شماره 6، اینترنت آزاد ممنوع. چیزی به اسم اینترنت جهانی تو کره شمالی وجود نداره. نه گوگل، نه یوتیوب، نه اینستاگرام و نه حتی یه ایمیل خارجی.
فقط مردم به این شبکه اینترنت داخلی دسترسی دارن که پر از ستایش رهبر یا پر از اخبار و دروغی از جهان یا پیشرفت فوق‌العاده کره شمالیه. قانون شماره 7 مذهب ممنوع. داشتن انجیل یا هر کتاب مذهبی ممنوعه. کلیساها نمایشی یعنی برای خارجی ساخته شدن، نه مردم. اعتماد به قدرت بالاتر از رهبر تهدیدی برای دیکتاتوری محسوب میشه. کسایی که مراسم مذهبی مخفی برگزار کنن با خطر اعدام یا کار اجباری روبرو میشن. کره شمالی خودش رو بی خدا نمیدونه، بلکه خودشون فقط یک نفره، رهبر. قانون شماره 8 شلوار جین و لباس غربی ممنوع. پوشیدن تیشرت هایی داره برند غربی یا هر چیز به ظاهر امریکایی ممنوعه. شلوار جین با اون سمبل امپریالیسم امریکا شناخته میشه. حتی کفشای خاصی مدل فشن ممکنه باعث بازداشت فرد بشه. ظاهر مردم باید ساده، یک دست و مطابق با استانداردهای رسمی باشه. قانون شماره 9 تعظیم اجباری مقابل مجسمه ها. هر شهر کره شمالی مجسمه‌ای از رهبر داره و مردم باید هنگام عبور توقف کنن و تعظیم کنن. حتی تو مراسم ازدواج و تولد خانواده ها به مجسمه رهبر گل تقدیم میکنن. برای خیلی از مردم این رفتار ظاهراً مذهبی تنها راه زنده موندنه. قبل از اینکه بریم سراغ مورد آخر و ببینیم چه جرمی باعث میشه که نه فقط خود فرد بلکه 3 نسل مجازات بشن، اونم فقط برای یه اشتباه. تو موردی که گفته شد بیشتر از همه از کدوم قانون شاکه شدی؟ به نظر رعایت کدوم سخت تره؟ لطفاً تو کامنت ها بنویس. قانون شماره 10 فعالیت سیاسی ممنوع. این قانون وحشتناکترین بخش سیستم جزایی کره شمالیه. اگه کسی مرتکب جرم سیاسی بشه خانواده‌اش هم مجازات میشن. نه فقط پدر مادر بلکه بچه‌ها، نوه‌ها و حتی نوه‌های به اردوگاه‌های کار فرستاده میشن. این سیاست با هدف ریشه‌کنی کردن نسل خیانت اجرا میشه. این یعنی یکی ممکنه فقط به خاطر اشتباه پدر بزرگش تو اردوگاه زنده به گور بشه. گفته میشه 1000 نفر فقط به جرم افکار سیاسی اشتباه تو اردوگاه‌های وحشت نگهداری میشن و اونجا نه اسم دارن و نه آینده. آرمین چور یکی از مهمترین شاهدهای علمی جنایت حکومت کره شمالی تو اردوگاه‌های کار اجباریه. سابقا نگهبان 4 اردوگاه مختلف کار اجباری تو کره شمالی بود و نهایتاً تونست از این کشور فرار کنه و حاصل شد جزئیات چیزی که دیده یا انجام داده رو فاش کنه. آرمین شاهد شکنجه، گرسنگی شدید، تجاوز و اعدام جمعی بوده که خیلی از زندانی‌ها حتی نمیدونستن چرا زندانی هستن و خاطره تعریف میکنه که چطور یه مادر و کودک در مقابلش کشته شدن فقط چون کودک گریه کرده بود. در توصیف زندانی‌ها از اوژهای اسکلت متحرک، کوتوله و فلج استفاده میکنه و بر این باوره که حدود 30% از اونها دچار عیب ظاهری شده بودن که توی این ویدئو وارد جزئیات دردناکش نشده. آرمین چور تو کره جنوبی ساکن شده. یک سازمان حقوق بشری به نام NK Watch رو راه اندازی کرد که وضعیت حقوق بشر تو کره شمالی رو مستندسازی میکنه و بارها تو سازمان ملل، رسانه‌ها و مستندهای بین‌المللی مثل BBC و CNN صحبت کرده و شهادت داده. به نظر شما اینجا واقعا یک کشور به یه زندان روباز؟ این قوانین بر اساس تفکر رهبر کره شمالی بود. اگه میخوای ببینی تفکر متفاوت یه حاکم چه تأثیری تو پیشرفت و ثروت یه شهر داره، حتما ویدئوی ما با عنوان تاریخچه پیشرفت دبی و نیمه تاریخ اون رو ببین. اگه ویدئو رو دوست داشتید لطفاً کانال رو سابسکرایب کن. اگر دوست داری با کره شمالی بیشتر آشنا بشه و بدونی اصلا چه ماجرای این کشور رو به دو کشور مستقل شمالی و جنوبی تقسیم کرده، اگه دوست دارید در مورد گروه کیپون جو که در موقع حرمسرای عمومی رهبر کره هست بیشتر بدونی، حتما تو کامنت ها بنویس تا ویدئوش رو برات بسازیم.